درود، وقت بخیر. من آرش آذرمی هستم. در 12 دقیقه آینده با اقتصاد هفته با شما همراه خواهیم بود. در هفته ای که گذشت بانک مرکزی ایران از رشد 30% نقدینگی در 10 ماه سال جاری خبر داد و رئیس سازمان برنامه بودجه گفت مردم با کاهش تورم راحت تر زندگی خواهند کرد. دولت گفت دوباره لایحه اصلاحی برای بودجه سال آتی ارائه می کند و محسن رضایی از کنترل 800 میلیارد دلار از تجارت بین الملل به وسیله ایران خبر داد. مهدی سپهوند نگاهی کرده به مهمترین خبرهای اقتصادی در هفته اخیر. رشد نقدینگی 30% طی 10 ماه سپری شده از سال 1399 شاید مهمترین نماگر رونمایی شده اقتصاد ایران در این هفته بود. بانک مرکزی اعلام کرد در پایان دی ماه نقدینگی کشور به بیش از 3200 تریلیون تومان رسیده و پایه پولی هم نزدیک به 19% طی این 10 ماه رشد کرده. اما همزمان رونمایی بانک مرکزی از اسکناس و چک پول‌های جدید با کم رنگ کردن 4-0 هم خبرساز شد، موضوعی که به نظر در راستای اجرای حذف 4-0 از پول ملی است. هم آمادگی ذهنی ایجاد شده، هم اسکناس ها در انطباق با در واقع شرایط حذف 4-0 طراحی شدن و در واقع آمادگی این رو خواهیم داشت که دیگه با واحد پولی جدید در واقع دنوهای جدیدمون رو عرضه بکنیم. در همین حال محمد باقر نوبخت هم گفت با کاهش نرخ تورم مردم زندگی راحت تری خواهند داشت و اوضاع رو به بهبود است. هرچند مشاور دیوان محاسبات در مورد وضعیت آتی نظرات متفاوتی داشت. نزدیک به 35 میلیارد دلار الان میزان بدهی دولت به صندوق توسعه ملی. و در ادامه ماجرای لایحه بودجه 1400 پس از رد کلیات بودجه در مجلس در هفته گذشته، دولت از موضع قبلی مبنی بر عدم ارائه مجدد لایحه بودجه عقب نشینی کرد. حسن روحانی گفت مصوبه جدید را در اسرع وقت تحویل مجلس می‌دهد، هرچند گلایه کرد که جنجال بر سر لایحه بودجه به ضرر اقتصاد کشور است. البته قبل از آن برخی نمایندگان با توجه به زمان محدود تا پایان سال گمان زنی هایی در مورد ارائه بودجه چند دوازدهم داشتند، یعنی در 3 ماهه اول سال بعد دولت بر مبنای بودجه 3 ماهه اول امسال هزینه کند. در حوزه تجارت خارجی رئیس کل گمرک ایران اعلام کرد تجارت 70 میلیارد دلاری زیبنده کشور نیست. محسن رضایی اما گفت دشمنان می دانند که ایران بر 500 میلیون نفر در 25 کشور دنیا حکومت می کند که این کشورها سالانه 800 میلیارد دلار تجارت دارند. قالیباف هم در سفر پرحاشیه خود به روسیه از وضعیت روابط اقتصادی دو کشور ابراز نارضایتی کرد. سقف رسیده به 2 میلیارد دلار. این در شرایطی است که ترکیه داره 19 میلیارد دلار در این کار صادرات رو داره انجام ده. پس ما فاصلمون خیلی در حقیقت زیاد هست. یک فعال حوزه تجارت ایران و روسیه هم گفت با وجود ظرفیت 12 میلیاردی تجارت با روسیه، سالانه فقط 230 میلیون دلار با این کشور مبادلات تجاری داریم. رئیس سازمان توسعه تجارت هم از روابط تجاری با سوریه ناخشنود است. او گفته با وجود نزدیکی استراتژیک دمشق و تهران، سهم ایران از بازار 5 میلیارد دلاری سوریه تنها 150 میلیون دلار است. و اما محمد جواد ظریف در حالی از نقش کلیدی ایران به عنوان حلقه مواصلاتی در آسیا بر اساس توافق 25 ساله با چین خبر داد که چین با دور زدن ایران خط ریلی خود را از مسیر آسیای میانه به ترکیه رسانده و افتتاح کرد. اما این هفته وزیر پیشین راه و شهرسازی با صحبت‌های خود راجع به دولت پنهان در ایران خبرساز شد. میگم خوب یه دفعه یک شبکه‌ای در خلق میشه. فقط کارش اینه که در واقع این کالا رو به صورت غیر رسمی عبور بده. این شبکه در واقع نونشون تو چیه؟ تو ادامه این وضع سال حدود 20 تا 25 میلیارد دلاره. از اون مهمتر چه شبکه‌های فساد فراملی تشکیل شده که منافع این شبکه‌های فساد فراملی ادامه این وضعیت ایرانه. در همین رابطه تصویر نصفه و نیمه بانک مرکزی از نمادهای اقتصادی هم این هفته مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفت. بانک مرکزی در اقدامی عجیب در مقابل بسیاری از شاخصهای اقتصادی و آماری از خط تیره استفاده و از ذکر مقادیر خودداری کرد.
معاون وزیر اقتصاد و رئیس کل گمرک هم از مصوبه‌ای در وزارت اقتصاد برای سانسور جزئیات آمار تجارت خارجی خبر داد که برای محافظت از ذی‌نفعان تجاری در برابر دشمنان وضع شده است. مهدی سپهوند، ایران اینترنشنال. همونطور که در گزارش هم دیدیم این هفته وزیر سابق راه و شهرسازی صحبت‌های جنجالی در مورد چند دولتی و نقش اون در اقتصاد زیرزمینی ایران داشت. همراه میشیم با جمشید اسدی، اقتصاددان که از پاریس با ما هستند. آقای اسدی خیلی خوش اومدید. بخشی از این صحبت‌های آقای آخوندی رو شنیدیم. ایشون تو صحبتاش گفته که 5 دولت در ایران وجود داره و گفته که نقش اونها بسیار پررنگ در اقتصاد زیرزمینی. بیشتر از شما بشنویم راجع به این موضوع. درود بر شما، با سپاس از این که منو پذیرفتید. من پیش از این در چندین مقاله اشاره به 4 دولت کرده بودم که البته وقتی میگیم زیرزمینی یا پنهانی منظوری نیست که کسی اینها رو نمیبینه. اینها بسیار واضح و آشکارن اما در حسابهای ملی جزو دولت نیستن. یکی از اینها آقازادگانند که حول قدرتمندان در درون دولتن. دومی ملایان هستند، در حقیقت مذهبیون هستند که بنیادهای مذهبی بزرگی رو در اختیار دارن، به ویژه بنیاد رضوی. سوم سپاه پاسداران هستند که به گمان قوی بزرگترین شرکت خاورمیانه خاتم الانبیا در اختیار سپاه پاسدارانه. و چهارم بنیادهایی هستند مثل بنیاد مستضعفان و بنیاد شهید. اما جناب آخوندی صحبت از 5 دولت کرده بودند، آیا بیت مقام معظم رهبری هم مد نظرشون بود یا نبود را نمیدانم، اما بدون شک یکی از دولت‌های مخفی به لحاظ اینکه یعنی در حساب‌های ملی نیست اما آشکار هست، بیت شخص رهبری است که بسیاری از پول‌های نفت و خرج‌هایی رو که می‌کنه در هیچ حساب ملی وجود نداره. آقای اسدی تو صحبت‌های آقای آخوندی ایشون یه در واقع برآورد نسبی هم کرد، برآورد تقریبی، گفت 400 میلیارد دلار فقط در حوزه تجارت بین‌الملل این شبکه‌هایی که ایجاد شده توسط این دولت‌های پنهان عملاً در واقع ارزش داره. شما چه برآوردهایی و چه اعداد و ارقامی در این حوزه میتونید به ما ارائه بدید؟ ببینید اجازه بدید برآورد با رقم نکنم، برای اینکه هیچ کسی نمیتواند بداند. ما 70 اسکله نامرئی داریم که به ویژه در اختیار سپاه پاسداران. وقتی اینها نامرئیه یعنی نه اینکه وقتی شما برید دم اسکله نمیبینیدش، بلکه واردات و صادرات آن بر همه پوشیده است، هیچ کی نمیدونه. خب چطوری میتونید برآورد کنید چقدره؟ بسیاری از اموالی که در گمرک مونده یک پرونده ای داره که خلاف اون چیزیه که واقعا این کالاها هستن. مثلا فلان کالا ممنوعه یا تعرفه گمرکیش بالاست، اینها یک مدرک درست میکنن، یک کالایی رو که ممنوعه با یه تعرفه پایین رد میکنن. چطور اینو میشه وارسی کرد؟ ما حتی چند فرودگاه نامرئی داریم. ما حتی میدونید بعضی از معاملاتی رو که بنگاه بنیاد رضوی انجام میده، اینها از مرزها با آسیای مرکزی که صورت میگیره در اختیار هیچ کسی نیست. کسی نمیدونه اینها از کجا صورت میگیره. اینو مردم باش به یه روایت آشنان. نگاه بکنید در این مملکت یک زمانی دیش، یک زمانی سیگار خارجی، یک زمانی ویدئو، یک زمانی مشروب، همه اینا ممنوع بود، همیشه هم در دسترس بود. خب پس اینها باید اسکله و فرودگاه و خرید و فروش و صادرات واردات دست یک کسی باشد. رقمشو نمیدونم اما میتونم بگم تمام این دولت هایی که برشمردم از جمله کسانی هستن که این صادرات و واردات رو دارن. فکر میکنم از برآورد آقای آخوندی اگر بیشتر نباشد کمتر نیست. بسیار ممنون جمشید اسدی، اقتصاددان که از پاریس با ما بودید برای بررسی موضوع اقتصاد زیرزمینی و نقش اون در اقتصاد ایران. نگاهی هم داشته باشیم به بازارهای کالا. در بازار مسکن این هفته مجلس دولت را مکلف کرد سالانه به طور متوسط حداقل 1 میلیون واحد مسکونی در کشور تولید کند. بر اساس طرح جهش تولید و تامین مسکن، دولت باید سالانه 160 هزار میلیارد تومان منابع برای این منظور تامین کند و بانک‌ها هم باید حداقل 40% وام‌های خود را به حوزه مسکن تخصیص دهند.
نایب رئیس مجلس هم گفت این طرح از جنس مسکن مهر است ولی با پشتوانه مطالعاتی. اما در بازار خودرو این هفته وزیر صنعت گفت قرعه کشی برای فروش خودرو روش مناسبی نبوده و نیمی از خودروهای فروش رفته طی این مدت در انبارها احتکار شده و حتی استارت نخوردند. رزم حسینی همچنین از برنامه این وزارتخانه برای تولید موتور و گیربکس خودرو خبر داد. در همین رابطه یک عضو هیئت رئیسه انجمن قطعه سازان خودرو گفته خودروسازان با نیمی از ظرفیت تولید کار می‌کنند در حالی که 50% نیروی مازاد دارند. و در بازار مواد غذایی رسانه‌های اقتصادی از 2.5 برابر شدن میانگین قیمت 18 قلم از مهمترین اقلام خوراکی سفره خانوار در 4 سال اخیر خبر دادند. آخرین گزارش وزارت سمت هم نشان می‌دهد در دیماه برنج خارجی، شکر و گوشت در صدر افزایش قیمت در گروه مواد غذایی بودند. در همین رابطه حسن روحانی از وابستگی صنعت مرغداری ایران به کشورهای خارجی گفته و معاون وزیر سمت هم می‌گوید در تولید مرغ مشکل داریم و به همین دلیل در قیمت آن نوسان دیده می‌شود. معاون وزیر جهاد کشاورزی هم از الزام درج قیمت 1100 تومانی بر روی هر تخم مرغ خبر داد. و خیار هم با رسیدن به قیمت هر کیلو 20000 تومان به لیست میوه های لوکس پیوست. رئیس اتحادیه بارفروشان گفته قیمت خیار در عمده فروشی ها هم به 15000 تومان رسیده و علت را سرما و طوفان در جیرفت اعلام کرده. در هفته‌های گذشته بسیاری از کشاورزان در فضای مجازی از قطع گاز و برق در گلخانه‌ها و سرمازدگی محصولشان خبر داده بودند. ایران سومین تولید کننده بزرگ خیار در دنیاست. و به این ترتیب می‌رسیم به پایان این برنامه. ممنون که با اقتصاد هفته همراه مودید. تا برنامه آینده، بدرود.